شو پادشاه جهان، به شاهی من شادمان مردمان. به بابل در آمد سپاهی ز من، رها کردم این سرزمین راز مرگ. به بابل چو وارد شدم بی نبرد، سپاه من آزار مردم نکرد. من بردهداری برانداختم، به کار ستم دیده پرداختم. کسی را نباشد به کس برتری، برابر بود مسکر و لشکری. پرستش به فرمانم آزاد شد، معابد دگر بار آباد شد. به دستور من صلح شد برقرار، که بیزار بودم من از کارزار. میان دو دریا در این سرزمین، خراجم دهد شاه و چادر نشین. ساختم شهر ویرانه را، سپس خانه دادم با آواره ها. مرا در جهان دیار آرامش است، به گیتی شکوفایی و دانش است. چه روزی مرا عمر پایان رسید، زمانی که جانم ز تن برکشید. نه تابوت باید مرا بر بدن، نه با مومیایی کنیدم کفن. در بند این پیکرم بعد از این، شود جزی از خاک ایران زمین. بند این پیکرم بعد از این، شود جزی از خاک ایران زمین.